محصول اکتیوا رسپیریشن یک محصول گیاهیه که تحت لیسانس شرکت اکتیوای فرانسه هست. در واقع درمان کننده انواع سرفه ها، باز کننده برونش ها و انواع مشکلات تنفسی هست. به خاطر داشتن ترکیباتی از جمله گل ختمی برای درمان سرفه های خشک کارایی داره و به خاطر داشتن ترکیباتی از جمله اوکالیپتوس برای درمان سرفه های خلطدار هم کارایی داره و باعث میشه اون خلط ها رقیق بشه و به راحتی به بیرون داده بشه. این محصول در واقع تنها محصولی در بازار داروی ایران هست که به شکل کپسوله و نسبت به اسید معده مقاوم هست و در روده باز میشه. اما کسانی که مشکل بلع دارن میتونن اون محتویات کپسول رو باز کنن و اون رو به راحتی بخورن. روزانه یک عدد از این کپسول رو میتونن مصرف کنن و افرادی که در واقع انواع سرفه ها رو دارن، حالا این سرفه میتونه ناشی از آلودگی هوا باشه، سرفه ناشی از مصرف سیگار، قلیون و سرفه های برونشیت مزمن باشه، میتونن از این کپسول استفاده کنن و سرفه هاشون بهبود پیدا کنه.